1000 بار بهت زنگ زدم، چرا جواب ندادی؟ من واقعا شرمندم. دیشب خیلی دیر خوابیدم، برای همین خواب موندم. من اینجا دارم از نگرانی میمیرم و تو در آرامش خوابیدی؟ دیشب انقدر نگران بودم که اصلا خواب به چشمم نیومد. برای همین یه قرص خواب خوردم. الان بهم بگو قراره چیکار کنیم؟ سنم خودمم نمیدونم باید چیکار کنیم. تاریخ عقد من امروز مشخص میشه و تو هنوز هیچ راهی پیدا نکردی. به خودت بیا سعید. تو بهم بگو باید چیکار کنیم. فقط یه راه برامون مونده سعید. بریم پیش عمو جانو همه چیزو بهش بگیم. چرا همیشه میخوای سراغ آخرین راه حل ممکن بری؟ نمیتونی یه راه ساده تر پیدا کنی؟ اگه راه حلی داری انجامش بده، من دیگه راهی ندارم. سنم، من به تو یه قولی دادم و بهت قول میدم تا وقتی من هستم این عروسی سر نمیگیره. نمیخواد نگران چیزی باشی. به خاطر باوری که به تو دارم رو زندگیم قمار نمی کنم. تو باید فقط آروم باش. من خودم یه کارش میکنم. باشه. خداحافظ. خداحافظ. سمیرا، بقیه کجان؟ داره دیرمون میشه. سلام بابا. سلام. تو چت شده پسر؟ چرا هنوز آماده نشدی؟ راستش من یه درخواستی ازتون داشتم. بگو، میشنوم. بابا راستش من چقدر کشش میدی؟ حرفتو بزن پسر. بله، فقط میخواستم بگم فکر نمی‌کنین دارین توی جریان عقد سنم عجله میکنین یکم؟ دارم عجله میکنم؟ چه نیازی هست که به این زودی تاریخ عقد عروسی رو مشخص کنیم؟ یکم وقت بذارین تا اونا رو بشناسیم. باید یکم دربارشون تحقیق کنیم. اصلا و ابدا. من سالهاست با آقای وجاهت دوستم. وسیم رو زانوهای خودم بزرگ شده پسر جان. برای همین فکر نمی کنم نیازی به تحقیق باشه. بله، ولی من داشتم فکر میکردم باید بهشون جواب رد بدیم. چی؟ این مزخرفات چیه میگی؟ خواهش میکنم درک کنید بابا. سنم دختر عمه منم هست. مهمه که منم درباره روابطش نظر بدم. خودم میخوام برم درباره پسر تحقیق کنم. میخوام بفهمم که چه جور آدمیه، با کیا کار میکنه. ماشاءالله، یهو به مسائل خانوادگی علاقه‌مند شدی پسر جان. خوشم اومد. اما به دخالت تو هیچ احتیاجی نیست عزیزم. گوش کنین، من فقط ازتون یه چیز خواستم. لطفاً جلوی این ازدواج رو بگیرین. ازشون بخواین امروز نیان. چی؟ تو عقلتو از دست دادی؟ نکنه فکر کردی من کورم یا عقل و شعور ندارم؟ فکر کردی من فرق بین درست و غلط رو نمیدونم؟ من 100 تا مثل تو رو میبرم لب چشمه و تشنه برمیگردونم مردک. هیچ خواستگاری برای سنم بهتر از وسیم وجود نداره. دیگه لازم نیست بیشتر از این بحث کنیم. تو خودتو درگیر نامزدی سنم کردی. نظرتو درباره مسائل خانوادگی گفتی. اینا چیزای خوبی هست. اما دیگه نشنوم بخوای تو مسائل شخصی من دخالت کنی پسر جان. شنیدی چی گفتم یا نه؟ حالا برو آماده شو. چشم. پسر یکم عقل.